اگر سیاتیک دارین و به خاطر مشکل سیاتیک دارین رنج میبرین، این ویدیو مال شماست. پس این ویدیو رو از دست ندین و تا آخرش همراه من باشین. به نام خدا سلام، من ساناز امینی هستم، متخصص سوجوک تراپی. با یک ویدیوی دیگه در خدمتتون هستم. امروز میخوام در رابطه با سیاتیک باهاتون صحبت بکنم. سیاتیک یک رگی هستش در قسمت پشت پا که از پایین تا بالا کشیده میشه و مشکل ایجاد میکنه و باعث درد میشه. امروز میخوام در مورد سیاتیک باهاتون صحبت بکنم و بگم که چجوری میتونید درد سیاتیک رو برطرف بکنید. اگر که به مباحث سوجوک و مطالبی شبیه این علاقه‌مندین، حتما ویدیو رو لایک بکنین و کانال رو سابسکرایب بکنین، به دلیل اینکه در رابطه با این مسائل من میخوام ویدیوهای خیلی جالبی رو براتون قرار بدم و این ویدیو رو تا آخر همراه من باشین تا اینکه ببینید چجوری میشه مشکل سیاتیک رو برطرف. اول یه مشخصاتی در رابطه با سیاتیک خدمتتون بگم که اصلا کلا از دیدگاه سوجوک ما اصلا به یک دردهای این چنینی چه برخوردی داریم و مشکل سیاتیک رو حل بکنیم. ببینید، کلا تمام رگ‌های داخلی توی بدن مربوط به قلب میشن و انرژی قلب توشون اثر داره، خصوصا در رابطه با سیاه رگ‌ها و همچنین در رابطه با سرخ رگ‌ها. گاهی اوقات ما روی روده کوچیک کار میکنیم که اینا هر دوشون مربوط به انرژی گرما توی بدن میشن. پس انرژی گرما مربوط به رگ‌ها هستن و اول از همه ما باید اضافه کنیم انرژی گرما رو توی بدن تا اینکه بتونیم از این مشکلات حذر کنیم و مشکلات رو برطرف بکنیم. ببینید، اگر قلب شما خوب کار بکنه، گردش خونتون خوب انجام بشه و در اثر انجام خوب گردش خون توی بدنتون خیلی از مشکلات مثل سیاتیک رو میتونید برطرفش بکنید. ما اولین کاری که باید برای برطرف کردن سیاتیک انجام بدیم اینه که بتونیم روی گردش خونمون و انرژی قلبمون کار کنیم. یکی از روش‌های خیلی جالبی که برای سیاتیک من دیدم نتیجه گرفتم و خیلی خوب بوده اینه که این علائمی که الان توی این عکس می‌بینین، 3 تا نقطه قرمز رو روی انگشتتون بگذارین. حداقل 8 ساعت در روز این علامت‌ها باشه. اگر رنگش کمرنگ شد میتونین رنگش رو دوباره قرمز کنین و پررنگ کنین. این علامت‌ها رو که روی دستتون بزنین، روی مریدین هاتون در حقیقت کار کردین و اومدین گردش خون رو توی بدنتون بهتر کردین و تنظیم کردین. اینکه چجوری این علامت ها گذاشته شده رو فعلا توی این ویدیو نمیخوام در مورد صحبت بکنم، چون مبحث یه مقداری گسترده تری داره که حالا شاید تو ویدیوهای بعدی در رابطه باهاش صحبت کنم و بهتون آموزش بدم. کار دیگه ای که لازم انجام بدین برای اینکه بتونید سیاتیکتون رو برطرف کنین، اگر که مشکلات دیگه ای که مربوط به انرژی گرما هم میشه توی بدنتون ایجاد میشه، بهترین کار اینه که بیاین انطباق قلبتون که اینجا هست رو ماساژ بدین. به این ترتیب انطباق قلبتون رو اگر ماساژ بدین، باعث ایجاد خونرسانی بهتر توی بدنتون میشه و مشکلات شبیه سیاتیک رو خیلی راحت توی بدنتون برطرف. کار دیگه هم که خیلی خوبه برای برطرف کردن سیاتیک اینه که این 2 تا انگشت که در حقیقت انطباق پاتون هستش توی بدن، یعنی انگشت میانی و انگشت حلقه رو تویست کنین و ماساژ بدین. تویست کردن به این ترتیب یعنی یه مقداری به این سمت میپیچونین و یه مقداری هم به این سمت، در جهت‌های مختلف به این ترتیب میپیچونینشون و همچنین به طور کلی هم میتونین ماساژش بدین. اگر که دارین از ماساژور حلقوی به این ترتیب میتونید استفاده بکنید که ماساژور حلقوی رو به این ترتیب به سمت بالا و پایین بکشین و میتونین مشکلات که توی قسمت پاهاتون دارین برطرف بکنین و سیاتیکتون هم برطرف میشه. این روشی هستش که کلا من پیشنهاد میدم به افرادی که مراجعه میکنن یا اینکه سوال میکنن از من در رابطه با سیاتیک. ولی کار دیگه هم هستش که باز توی سوجوک خیلی ها انجام میدن و نتیجه میده، اینه که از چوب کبریت استفاده بکنین توی این قسمت دست. یعنی ببینید به این ترتیب توی این قسمت دستتون از چوب کبریت استفاده بکنین و همچنین توی انطباق پاهاتون چوب کبریت بچسبونین، باعث میشه که مشکلش برطرف بشه. ولی من روش اول رو بیشتر دوست دارم و بیشتر توش نتیجه دیدم در مورد افراد که استفاده کردن. اگر که آهنربای میله‌ای دارین هم میتونین از آهنربای میله‌ای استفاده بکنین توی انطباق سیاتیکتون که در حقیقت این پشت دست میشه و توی این پاها میشه
ولی حتما باید توجه کنید که آهن رو با یه میله‌ای و باید از اپلیکیشن تست استفاده کنید، یعنی که توی جهتش بذارین بعد ببینین که چجوری عمل میکنه. اگر دردش بهتر شد تا 2 ساعت تو اون حالت بمونه، اما اگر دردش بدتر شد یا احساس ناراحتی بیشتر کردید جهتش رو عوض بکنید. به دلیل اینکه یکی از دلایل سیاتیک میتونه مشکل در جهت انرژی در بدن شما باشه و این مشکل با گذاشتن آهن ربات توی انطباق پاهاتون و انطباق این پشت بدنتون میتونه برطرف بشه. ولی در کل من تا اینجا که بررسی کردم و امتحان کردم توی افراد مختلف، این روشی که الان دوباره عکسشو دارم خدمتتون نشون میدم خیلی میتونه روش قطعی و بهتری باشه برای برطرف کردن دردهای سیاتیک. کلا همینطوری که بهتون قبلا گفتم، شما توی بدنتون انرژی های مختلف روی قسمت های مختلف بدن کار میکنه. مثلا انرژی گرما قراره که روی رگ‌هاتون کار بکنه، انرژی سرما روی استخوان‌ها و دندونتون کار میکنه، انرژی خشکی روی موهای بدنتون کار میکنه، انرژی رطوبت روی هر کدوم از اینها داره روی یه قسمتی از بدنتون کار میکنه که شما میتونید با کم و زیاد کردن انرژی ها و کار کردن روی اون انرژی ها مشکل رو برطرف بکنید. کلا هر مشکلی در رگ‌هاتون داشتین بدونین که میتونین با کار کردن روی انرژی گرما اونو برطرفش بکنین. انرژی گرما هم اگر که یین گرما رو در نظر بگیریم میشه قلب، اگر که ینگ گرما رو در نظر بگیریم میشه روده کوچیک. پس بنابراین شما اگر که زمان طولانی هستش که با سیاتیک در ارتباط هستین، چون که زمان طولانی برمیگرده به بیماری‌های مزمن و بیماری‌های مزمن هم معمولاً با ارگان‌های یین مشکلشون برطرف میشن. پس بنابراین با کار کردن روی قلبتون و همچنین با این گذاشتن این نقطه هایی که توی این ویدیو بهتون نشون دادم میتونید مشکل رو برطرف کنید. اما اگر رگ سیاتیکتون تازه گرفت، یعنی اول کارش بود، یعنی که شما سابقه سیاتیک نداشتین ولی یه دفعه در اثر ورزش کردن یا مشکلی که مثلا با بلند کردن اجسام سنگین یا مسائل مربوط به اعصاب یا ناراحتی هایی که براتون ممکنه پیش بیاد رگ سیاتیکتون گرفت یا مشکلی پیدا کرد، اونو دیگه باید با روده کوچیک برطرفش بکنید، با این قسمت کف دست، چون انطباق روده کوچیک این کف دسته. شما میتونید خیلی راحت با ماساژ دادن این قسمت و یا قرمز کردنش میتونید مشکل روده کوچیک رو برطرف بکنید. ببینید من این وسط رو دارم ماساژ میدم. موقعی که بهتون در رابطه با یبوست میگفتم این دور رو ماساژ بدین، به دلیل اینکه انطباق روده بزرگ این قسمت دور دسته، ولی قسمت روده کوچیک این وسط. اگر شما توی بدن هم ببینید روده کوچیک در وسط روده بزرگ قرار داره، پس بنابراین انطباقش هم همین وسط هست. شما این وسط رو میتونید روزی 3 بار، هر بار 3 دقیقه ماساژش بدین و همین که میتونین قرمزش بکنین تا اینکه این مشکل رو برطرف بکنین. امیدوارم از ویدیوی من خوشتون اومده باشه و مفید باشه براتون. اگر که این کار رو انجام دادین و سیاتیکتون بهتر شد، یه مقداری بیشتر ادامهش بدین، چون مطمئنا خوب میشه. اگر به نتیجه رسیدین و مشکلتون برطرف شد، خیلی خوشحال میشم که برام کامنت کنین و به من اطلاع بدین و من خوشحال بشم از سلامت شما. براتون سلامتی و آرامش رو از خدای بزرگ خواهانم. تا ویدیوی بعدی همه شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.